الذين آمنوا میسوقت نقشه تو کوینز ایمان کن چسید گا عمل چی گرز مال رکھونا گا عمل چی خدای بارگاه نو قبول سوندس نا پہلا سے پوچھین الذين آمنوا یری ایمان کن میت کو ایمان سیگا کن بدو حالت بهش الذين آمنوا پہلا ایمان کن دی میسونس وعملوا الصالحات دی جمع کوینز عمل صالح مال کن چین تو قرآن از بشارت داد گامی سوچیز ایمان کن ایمانی به الله عمل صالح مال کن توبا ولهم و حسن مآب دی انسان بلا توبا این توبا چیز جو خوشگوار زندگی که زندگی کامیاب سونسین که زندگی بهتر سونسین و حسن المآب لیکن بهتر سونسین گلا سونسین که نجات تبسین وقتی که ایمان کن دیگر نه عمل صالح مال کن لیکن عزیزانون قرآن یانو هر آیات لازم فکر بدسنا مختلف معنای اون چیزی آیات پر بیان نماز خدا چیز الذين آمنوا ده میسون ایمان کنند و عملوا الصالحات عمل صالح مال کنند لیکن ده عمل صالح ده عمل صالح طرف خدا اشاره بده ده عمل صالح مال کنند بگه توبه و حسن المآب ده عمل صالح دو متا بیان مسون دی آیات شریفه پیانو پس آیات دی آیات پر دی معنا پیران دسنا تو بیان مسون دسنا غن اهل بیت لرجوع برگوس اهل بیت از بیان بیت دیانو عمل الصالحات معنا پوچین و توبه کی دی عمل صالحات و مال کنس به توبه یعنی زندگی خوشگوار یعنی زندگی کامیاب یعنی نجاتین دیانو لفظ توبه شد پرگوس توبه معنا خوشگوارین لیکن اهل بیت ندارن توبه معنا پوچین ده عمل صالح کو مرادین دی فر زیاد اسنتو امام محمد باقر علیه السلام فی خود پیغمبرش دی روایت نقل بیت توبه معنا چی در بنا شجره فی الجنه توبه معنا بو جنت یانو چنگمه یون چاسین جنت یانو چنگمه یون چاسین اصلها داری پیغمبر اسمه لکی شجرتون فی الجنه جنت یانو چنگمه یون چاسین توبه معنا بو جنت یانو چنگمه یون چاسین اصلها داری دیس چنگمه پتاق خودسنا داری پیغمبر زمین نام پوین و فرعها اهل الجنه دیس چنگمه فرع پو دیس چنگمه یلگا پو دیس چنگمه یا شاخه پوسوین اهل جنت چی اهل جنت سئل عنها مرة أخرى وقتی که پیغمبر اسلامی فیپوز توبه معنا کو بیان بس لیکن چیزی مشهود دوباره سوال بس ثم قال رسول الله دیگه اون پیغمبر یان توضیح تانس پهلی کا پیغمبر چیز است جنتی چامیگن اصلها داری و فرعها اهل الجنه مشهود پنا سوال بس پیغمبر ثم قال دوباره یان زس کی شجره فی الجنه جنتی چامیگن اصلها علی اصلها پهلی کا چیز است اصلها دار علی دی اصل کو دی چامی پٹا کو امیر المؤمنین و فرعها اهل الجنه دی فرع کو دی یلگا کو دی شاخه سوین اهل جنت ده سوال بخن تو من متعجب سون کو یا رسول الله درنا من بالکل پیچیده بس تانس دون لا یره دی چامی پٹا کو دسنا یری نام کو اندس یری دار کو اندس دوسرے کا اندس نہ تو